آیله این نهاد مقدس، کلبه آسایش هر فرد جامعه و کاشانه سعادت محسوب می‌یابد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بارها تاکید نمودند که آیله در فرهنگ مردم کهن بنیاد تاجیک همچون نهاد مقدس اعتراف گردیده است، زیرا بهترین ارزش‌های انسانی از قبیل محبت و صداقت، صمیمیت و وفاداری و همدیگر فهمی و تحملگرایی محض در آیله تشکل می‌یابد. بخشیده به روز بین المللی آیله با تشبث و ابتکار مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت، ریاست کار با زنان و آیله ولایت و ریاست ثبت اسناد حالت شهروندی ولایت سوخت در طرفخانه یکسرای شهر خوجند محفلی با شکوه به وقوع پیوست که از 18 شهر و نواحی ولایت آیله های برومند و ظفرمند و شهرتمند را به هم آورد. معاون رئیس ولایت سوخت زینور عظیمی نامه شادباشی رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده را بهر حاضرین قرائت نموده قید نمود که آیله و آیله‌داری تاجیکان مثل آینه شفاف گذشته های چندین عصره ما را رونمایی می کند و پاک و بی آلایش از نسل به نسل به میراث می گذارد و وظیفه مقدس جوانان این است که آن را پاس دارند. این بار چاره‌بینی روز آیله را اشتراک آیله های نوبنیاد رنگی خاصه بخشید. آنها هر یکی با افتخار از آیله انسان‌های روزگار دیده برخوردار شدند. پند و گفتار و سعادت آیلوی پدران و مادران حیات دیده و انسان‌های دنیا دیده و زندگی آموخته، صاحب دلان، شخصان برومند تاجیکستان، مادران سعادتمند دیار، پدران روزگار در حق آیله، آیله داری، ارزش‌های آیله و سنت‌های آن بهر آیله‌های جوان سخن‌های گرانبهای خویش را مثل شده‌های مروارید برایشان اهدا نمودند و آیله‌های جوان در جواب به بزرگان زندگی سخن از محبت و دوستداری، همدلی و همبستگی، صداقت به آیله و متانت به وطنداری نمودند. سلام و درود به یکایک شما عزیزان خانه های چشم ما، مادران دلبند و پدران ارجمند و آینده ساز اصلها و نسلها، جوانان سعادتمند و شاه و ملکه خوبان، لحظه دیدار وصال و میلاد محبت مبارک بادا بر شما. این شب زیبا که برات شماست، نوبت شادی و نشاط شماست. عشق و وفایی که نو آغاز شد، خوبی آغاز حیات شماست. یار در این خانه که آمد چمان، بوی وفا آمد و پیوند جان. شمس که از دیده و رویش دمید، صاحب خورشید شدید ای جوان. شمس فروزنده مبارک شود، دلبری ارزنده مبارک شود. مبارک باد بر ما این عروسی، خجسته باد ما را این عروسی. چو شیر و چون شکر بادا همیشه، چو سهراب و چو حلوا این عروسی. نکو نام و نکو روی و نکو فال، چو ماه و چرخ خضرا این عروسی. همه بر عشق ثناخوان شده ایم، همه بر یار گل افشان شده ایم. همه پیش قدم شاه و عروس، شوخ و سرمست و غزل خوان شده ایم.
به همه بخت میسر بشود، همه کس صاحب دلبر بشود. قدر باشن عزیز و معتبر مادر پدر، این قدر باشن عزیز و معتبر مادر پدر، در عزیزی هر یکی شیرین ترن از هم دیگر، در عزیزی هر یکی شیرین ترن از هم دیگر.
خوردی من زی مهری مادری بس که محرومم زی خوردی من زی مهری مادری زین سبب دارم پدر را من دو چندان دوستم زین سبب دارم پدر را من دو چندان دوستم چشمانم همان گر پدر گویم ببینم پیشی چشمانم همان قامتی بالا و شخصی خاکسار و مهربان قامتی بالا و شخصی خاکسار و مهربان اینقدر باشن عزیز و معتبر مادر پدر در عزیزی هر یکی شیرین ترن از هم دیگر شیرین ترن از هم دیگر شیرین ترن از هم دیگر شادی توی از یادم نبیایی و سراغم نکنی نرود یادی توی از یادم حدشم شادی توی از یادم بهترین یاور و یارم توی تو مرهمی جانی فگارم توی تو بهترین یاور و یارم توی تو مرهمی جانی فگارم توی تو
عزیزان، امروز در محفل ما آیله های برومند و زفرمند و شهرتمند، دانشمند و شرفمند ولایت که از دستانشان هنر رنگ برنگ میریزد و از علم و معرفتشان جامعه پیشرفته و زندگیشان مثل گلهای طبیعت شکوفا. بله، آیله ها خوشبخت و فرزندهایشان در آغوش زیبایی ها به وایه رسیدند و میراثبران فردایشان گشتند حضور دارند. انار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. آی انار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. شبنم گلینار بیا به بالینم، ای انار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. شبنم گلینار بیا به بالینم، ای باغ و بهار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. ای انار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. آی انار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. انار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. وای انار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم، شبنم گلینار بیا به بالینم. هر لحظه بگیرم خبرت دختری خدلان، هر لحظه بگیرم خبرت دختری خدلان. در شیر و روخی تو شکری بوسنیهان است، در شیر و روخی تو شکری بوسنیهان است. من صدقه شیر و شکر دختری خدلان، من صدقه شیر و شکر دختری خدلان.
خدلان از من مگریزان نظرت دختری خدلان آیم به امید بدرت دختری خدلان آیم به امید بدرت دختری خدلان هر لحظه بگیرم خبرت دختری خدلان هر لحظه بگیرم خبرت دختری خدلان بجانی پاکی شمس دین تبریز بجانی پاکی شمس دین تبریز که مولا بر سری بازار شد مست که مولا بر سری بازار شد مست کرتچی خوش رو کدای گلها بر روی رو کدای این دلی دیوانه را از تبرمان کدای کرتچی خوش رو کدای گلها بر روی رو کدای این دلی دیوانه را از تبرمان کدای چشمانی آهوم استد آی رفتن آتش استد چشمانی آهوم استد آی رفتن آتش استد جلوه به جولان دارد دست با نهایی دستد جلوه به جولان دارد دست با نهایی دستد خطچی خوش رو کدای گلها باری رو کدای این دلی دیوانه را بس به هم کدای خطچی خوش رو کدای گلها باری رو کدای این دلی دیوانه را بس به هم کدای دختر گلی نایافتی کاکلا تاسس بافتی دختر گلی نایافتی کاکلا تاسس بافتی بندی دستت کپیدم گفتی دل من نیافتی بندی دستت کپیدم گفتی دلم نیافتی کرتچی خوش رو کدای گلها بری رو کدای این دلی دیوانه را از تبرمون کدای این دلی دیوانه را از تبرمون کدای حسنت زی جهان چشم مرا دوخته است عشقی تو به جانم آتش افروخته است از بس به دلم دست درازی کردی از بس به دلم دست درازی کردی دستت زی حرارتی دلم سوخته است جان دستت زی حرارتی دلم سوخته است جان جانم لای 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 دلم کباب است جانم لای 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 دلم کباب است تو چشمی دل برم جام شراب است آی رو باب است دل کباب است آی رو باب است دل کباب است دلدار به من گفت چرا غمگینی در بندی کدام دل برکی شیرینی برگشتم و آینه به دستش دادم برگشتم و آینه به دستش دادم گفتم که در آینه کی را میبینی جان گفتم که در آینه کی را میبینی جان جانم لای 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 دلم کباب است جانم لای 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 دلم کباب است تو چشمی دل برم جام شراب است آی رو باب است دل کباب است آی رو باب است دل کباب است جسم شوم تو روح و جانش باشی گر دل بشوم تو در میانش باشی گر شوم به خاک پای تو فیتم گر شوم به خاک پای تو فیتم گرچه شوم تو مردمانش باشی جان گرچه شوم تو مردمانش باشی
جان جانم لای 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 دلم کباب است جانم لای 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 دلم کباب است تو چشمی دل برم جامی شراب است آی رو باب است دل کباب است آی رو باب است دل کباب است همه سال 15 می در سراسر عالم روزی بین المللی عائله قید کرده می شود که این بیهوده نیست، زیرا از همه مهمترین چیزی که در دنیا هست این عائله است. اگر عائله نباشد انسان گویا چیزی ندارد. قوی ترین پیوندی تمام حیاتی ما این عائله است. همین طور نیامده خون؟ بله کمالدین. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که عائله در فرهنگ مردم کهن بنیاد تاجیک همچون نهاد مقدس اعتراف شده است، زیرا بهترین ارزش‌های انسانی از قبیل محبت و صداقت، صمیمیت و وفاداری و همدیگر فهمی و تحملگرایی محض در عائله تشکل می‌یابند. بار دیگر مهمانان عزتمند، روزی عائله مبارک باشد. از خدای کی مرا داد تو را یافتم، از بهار کی مرا زاد تو را یافتم، از خدای کی مرا داد تو را یافتم، از بهار کی مرا زاد تو را یافتم، از نگاهی که به امیدی پناه آوردن چشم را سوی تو بکشاد تو را یافتم، از نگاهی که به امیدی پناه آوردن چشم را سوی تو بکشاد تو را یافتم. در راه پیشی پادون در سری خامه
فرجام مفیل خادم دولتی و جمعیتی، سیاستمداری نامی بی‌حاجل رحیم و با عائله های جوان دعای سبز مادرانه خیش را ارزانی داشتند و قید نمودند که عائله برای هر یک انسان مکانی مقدس محسوب می یابد. در عائله کودک محض احساس نزدیکی به همدیگر، نشاط مهر والدین، اعتماد و باوری و دستگیری یکدیگر را می آموزند و می بینند و تاکید شد که وظیفه اساسی عائله این بخشیدن حیات و کودکان، تأمین کودکی پرنشاط، تعلیمات شایسته و بنیاد تحکرسی مستحکم برای حیات مستقلانه می باشد. از این لحاظ می سزد که جوانان در پیرهی پرپیچ‌وتاب زندگی صبر و تحمل و محبت و وفاداری را پیشه نمایند. معاون رئیس ولایت سوخت زینور عظیمی و نمایندگان عائله‌های برومند تحفه‌های رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده را تقدیم نموده و هر یک عائله تاجیک و تاجیکستانی سعادت روزگار، پیشرفت کار و فعالیتشان را تمنا نموده قید نمود که عائله باید مثل گوهرک چشم از همه گیر و دار زندگی ایمن باشد و در عائله تنها فرزندان شایسته و برگزیده تربیه یافته به کمال رسند و نامبرداری بزرگ اولادان و تاجیکستانی شهرتیار باشند. تو باشی و کناری آبشارا، گلی سی برگه و صفتی هزارا، نی چو پازی عشقیم و سرایا، بمانند شبی کلین بیارا، نی چو پازی عشقیم و سرایا، بمانند شبی کلین بیارا، تو باشی و کنار آبشارا، گلی سی برگه و صفت هزارا، نی چو پازی عشقیم و سرایا، بمانند شبی کلین بیارا، نی چو پازی عشقیم و سرایا، بمانند شبی کلین بیارا. سرم را مانده بر آغوش گرمت، نمایم گوش گفتاری چو خنده، سرم را مانده بر آغوش گرمت، نمایم گوش گفتاری چو خنده، در دل را شادی رازگویی، شاید آرزوی دل پسنده، در دل را شادی رازگویی، شاید آرزوی دل پسنده، تو باشی و کنار آبشارا، گلی سی برگه و صفت هزارا، نی چو پازی عشقیم و سرایا، بمانند شبی کلین بیارا، نی چو پازی عشقیم و سرایا، بمانند شبی کلین بیارا. یادی تو مانده است، بدی لخص رخ شادی تو مانده است، ولی تو رفته یادی تو مانده است، بدی لخص رخ شادی تو مانده است، نبود در تو وفای از چه حالا، بچه
چشمم قدیشم شادی تو مانده است نبودد تو وفای اشی حالا با چشمم قدی دل جوی تو مانده است تو باشی و کنار آبشارا گلی سی برگه و سفتی هزارا نه ای چوپازی عشقی ما سرایا با مانند شبی کلین بیارا نه ای چوپازی عشقی ما سرایا با مانند شبی کلین بیارا با مانند شبی کلین بیارا با مانند شبی کلین بیارا умедабону мутафаккире фармудааст барои бунёди оила кофист ки дӯст бидоред аммо барои ҳис ва нигоҳ доштани он бояд таҳаммул кардан ва бахшиданро биомӯзед. офарин камолиддин ҷони гапро гуфтед. бузурги дигаре фармудааст оила ҳадияи бебаҳост онро бояд эҳтиёт кард ва дар муҳаббатхонаи дил танҳо ишқро таваллуд намуду барои хушбахтии кӯдакон фазои муҳаббатборонро офарид. яъне ончунон зиндагӣ кард ки дар баҳри бекарони ишқ муҳаббат меҳру вафову садоқат ғарқ шавед. бале умедабонум беҳтарин таманно олитарин дуои сабзи мо ҳам амалишавии ҳамин матлабу орзуҳост. ид бар ошиқон муборак бод. ошиқон идатон муборак бод.